السلام علیکم. امید منم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز قد از ما باشین که ما چطور اینجا رقم مکرانی قچی چیزا جورنم چکن چاومین تیارنم. ما در اینجا یک پکیت ازی گرفتم. این ارگانیک است، بسیار هلدی است. مطلب کلوم نه، مطلب خوب است دیگه، مطلب هلدی است. دسری دیگه چیزایشی ارگانیکی گفت هلدی گفتم شکم. بس خلاصه ما یک دانه اینجا گرفتم. ویت زیم است ابدا 0.6 است. بس شما ام گرفته میتونین هم زوریزه ولایشی یک دانه ثابت شی. بس ما در اینجا چکنم که است نیم کیلو گرفتم. خوب صحیح اورا اینالی کٹ منم. بس اورم تدراز ولا کلان کٹ منم. از تمام اول مایی را که است دمنه سلا گرفته من دست کدوم میرنال شور میدم تا که اگر دمنه ریزه زرایش باشد یا پیر کم خاکشی داشته شد اینا که است عموما اینا خاک مک نداره در اینجی. بس بعضم برای احتیاط ما که است ایرا منی سلا کدوم میرنالی شور میدم خوب صحیح ولا. بس که است از بعد نیکست پروسس شما نشان میدم. ما در اینجا دانه پتیله گرفتم، یک دانه دیگه ریزه منش که است آوان دست کدوم مینالی ما منی زیتو قاشق چای خوری یا پیر یک قاشق چای خوری انداز میتونین شما. نمک شیره according to your taste ولا دیگه کنین اموتر که تست دانش شما است. یکو کس نمک کم مخوره، یکو کس زیاد مخوره. ما 2 قاشق چای خوری انداز منی زی. بس یک قطره روغن من انداز منم، یعنی یک قاشق چای خوری یا چاول خوری انداز منم منیزی تا که اگر یکی جوش ماد ان شاء الله. بس مکرونی رو منیزی که انداز کردی بزوم مکرونی اردوش کسته نمیچسبه زیاد. این آدم منیخ نمیچسبه ازو میش نموشه از این وجه. بس اینالی ما ایرا اول میگرم جوش میدم، از بعد نمکم قدی تیل یک جای انداز منم. ما اینالی نیرنداز کدوم میخوای میره برای دامت بعدین ماسیل منم. اگر کم زن نرم شده بود صحیح، کلو فول نرم هم نکین. تقریبا ایرما اینالی 70% میگرم نرم منم که کم منیش مغز داشته شد. چرکی ایرما بزن قد سوسی قدی ازی چکن و غیره ام پخته منم، از بعد صحیح نرم شونه میش نمونه. ایرا مای میخوایی که پخته شونه خوب صحیح ولا اور زنده ام بمونه، یعنی ثابت ولا تو که فول صحیح پخته نشده. مطلب یک قطره مغز منده بنیزی ما اینو میتر میخوایم که باشد. اینالی ما ایرا انداز منم منی از سبزی. خود اینجا ما بسم الله الرحمن الرحیم کده استارت منم. یک دانه یعنی ما 2 دانه 2 کلر از شملا مرچ گرفتم، یعنی یک دانه سبز یک دانه اشکسته سرخ است. بس اینا را خوب دراز ولا اینی درازی ولایش ما کٹ کدوم. بس یک دانه اینجا میدیم سایز پیاز گرفتم، ایرم یعنی میتر دا یک شیب گرفتم تمام شده کٹ کدوم. بس در اینجا ما که است بندگوبی گرفتم، اینجا 2 کلر گرفتم. لازم نه که یعنی می چیزا را که ما استعمال منم شما اما می چیزا را استعمال کنو در سر تست از خودون شما است. یه زی خاطر ما کلرفول گرفتم، میخوایم کم زر کلرفول باید اور خوب شی هم باید. بس اینجا که است ما سیر قد ادرک از ما تیار ولا گرفتم، ازی پیست ولا اگر شما فرش داشتین بسیار خوب است. ما فرش ازی خاطر استعمال ننم امروز. ما کم جلدی دارم، در جلدی میخوایم کم تیار شونه اور میمان مم دادم راست. این چیز بسیار زود پخته میشه، از خاطر ما جلدی نار برای چای پیشین پخته کردم. جایش مو خالی دیگه. چیکن رو ما که است اینی تر دراز ولا ما کچ کرده بودم. اینالی ما اینی رشتم کم زر آوازی خشک شونه، یک قطره آو داشتگی. اینال آوش خشک شد، از بعد ما تیل انداز منیزی. ما اینالی یک قاشق چاول خوری ما از سرکه انداز منم. این سرکه سفید است، شما رقم سرکه انداز میتونین کنین. ما اینال دمنیزی انداز کدوم. اینی را یک قاشق چای خوری ما اینال منیزی سرکه انداز کدوم. ما اینجی سویا سوس استعمال منم. ما یک قاشق چاول خوری ما از ام استعمال منم. اینالی مری سرکه انداز منم.
بس یک قاشق چاول خوری ما ازی امنداز منم رد چیلی سس است. یک قاشق چاول خوری ما منیزی سیر قد ادرگم انداز کدوم اینالی خوب صحیح میکس کده ایر ما بله چیکن انداز منم. اینال ما ایر خوب صحیح میکس منم پرته دیگرا سوری ما اینال خوب صحیح ایر میکس منم اینالی تای دیگ یعنی کستا آتیش کستا تیز است تاکه یکم ذره آوشم خشک شونه اور منی گوشت خوب صحیح تندر شده جذب کنه. ما اینالی کستا انزی کستا کنور یا میگی چیزیش مایا کیوبس چی مدود نیزیر اینال انداز منم منی گوشت اینال ما خوب صحیح میکس منم تاکه گوشتم نرم شونه اور مساله منی گوشتم بوره. یه تای چیکن بدک از این خاطر یکم ذره جلدی پخته میشه اینالی هم نرم شده البته یکم ذره دیگه میخوایم تاکنی جوسی از این مساله منی از گوشت بوره یکم صحیح را میکس کده میلم. اینالی ما مینگر میدنو کلیسا مساله هم خوب صحیح آوشی خشک شده بس ما منیزی اینالی سبزیار انداز منم امونارگی کت کرو دینزی جای ما کسا اینالی منیزی سبزیار انداز منم که مام اینالی ما اینا سبزیار انداز کدوم منیشی ما سر بنگوبیار انداز نکدوم اینار انداز کدوم دیگه بس اینار ما نمیخوایم که فول صحیح میشونه یا پیل کسا خوب بدرقم ولا نرم شونه بس ما میخوایم منیزی کم کرنچیز باشد از این خاطر این خوب صحیح نالی میکس منم زیاد دیری پخته نمونم چرا چیکن از ما که است پخته شده تقریبا بس این نالی مزید میخوای که قدی دیگه سبزیات رو پخته شونه بس تندر میشه خود به خود سلکینی چقدر خوبصورت کلر آمده رقم سبزی است میکس کده که پخته کنی برای جسم آدم فایده داره برای صحت آدم فایده داره و خوشنماییشم خوشنما است. ما از این چیزا ولا گرفتم کم فولد ولا است مثل تلفن وری است شما مکرانی را رقم گرفتیم میتونین همچون دراز ولان میتونین گرفته دیگه کسته موتاری تلفن وری که در راوند است سپرینگ وری که است از اونم گرفته میتونین اینالی مایر خوب صحیح اینالی میکس منو منیزی اینالی دیگه مساله را دازم اینالی ما بنگوبی آرام دست کدوم اردویش را بس قدزی که است چیلی سوس ما گرفتم 2 قاشق چاول خوری ولا بس اورا من دست کدوم اینالی خوب صحیح میکس منم ما که است انزی چیلی گارلیک سوس انداز کدوم منیزی یه توماتو کچپ هم گفتم میتونی مطلب مو خود پاکستانی تا که ریزه بوده ایرا توماتو کچپ مو گفتی چیپس میکس و غیره که مخوردم ما 2 قاشق چاول خوری مازی انداز کدوم منیش اینالی بس توغ منم اینالی تست منم نمک ازیره چرکی ما شروع نمک ازی خاطر انداز نکدوم منی گوشتا و منی سبزیان چرکی سویا سوس اور کستا امی سوسیز و غیره که ما انداز کدوم منیشی اینا نمک داره بس ازی خاطر ما انداز نکدوم زیاد منیشی بس اینالی ما تست منم نمک انداز نم شما according to test your test دیگه خودان شما خوب صحیح چکین نمک شینی چپ ضرورت داره نال دبلیز ما ضرورت داره از خاطر ما انداز منم اینالی ما خوب صحیح اینا را میکس کدوم اینالی خوب پلته دیگ را بر بال بلین یعنی پلته گیس را بال بلین بس یزود آب خشک منه مساله خوب صحیح خشک میشه یعنی گریویش خشک میشه بس اور صرف میتونین مای را میگیرم میتر از خود ولامونم میر مای را ددم میلم چرکی
از من حزب ما خوش نداره اوتر والا. پس میخوایم که خوب صحیح مسالات مغزی صحیح بوره و آوش خوب صحیح خشک شده. ما اینال ایرا دادم میلم تقریبا برای 10 یا 15 منت وری بس از بعد صرف میکنم. اگر یکو رسیپی دیگه در کار شما هستم مطلب میخواین که ما تیار کنم در کامنت ضرور مر بگین بس ما برای شما تیار منم لازمه. این علینی را ما برای 10 منت 15 منت وری ما ایر دادمشتم. این لازم نیه که ما ایر دادم بیلی، این بس ما میخوایم که دادم باشد بس مزهش فول زیاد مشنه. یک دفعه ترای کنین شما ضرور خوش میآید. امید منم ویدیوهای از ما خوش آمده شد. ضرور لایک کن، سابسکرایب کن، قد دوستا و عزیزای ضرور شیر کن. دیگه ملاقات میشه قد یک نیو ولاگ.